بیننده های عزیز سلام، من فیض‌الله محسنی هستم. اگر تا هنوز عضو چینل ما نشدید، چینل ما را لایک و سابسکرایب کنید. عضو چینل ما میشید. چینل ما هسته اوتو مکانیک. امروز 3 تا موتور در پیش ما آمده و در فیلم ما بر شما نشان میتیم تا آخر را با ما باشید. BMW 2003 هسته، BMW 2008 هم هسته که او را باز ما بر شما نشان میتیم. شما ببینید که بین از این BMW و بین از او BMW چقدر فرق در بینش هسته از نگاه انجن. و یک گلف هسته، یک گلف را باز ما بر شما نشان میتیم. و این جایی که شما میبینید از این شکسته آب رادیاتور از این انداخته میشه، انترفریز. و آب خالی رو هیچ وقت کسر نندازین، آب انترفریز باید بندازین. از اینجا آبی برف پاک کن انداخته میشه. از اینجا روغن استرینگ هیدرولیک از اینجا انداخته میشه. از اینجا روغن انجن موبلاین از اینجا انداخته میشه. و یالی روغن بریک ازی در کجا هسته؟ روغن بریک ازی زیر اینزی کور هسته که فیلتر هسته. این فیلتر بالا میکنین، زیر ازی فیلتر پمپ بریک هسته که این ازی جای روغن انداخته میشه. گلف 7 هسته، گلف 7 از این شکسته آبی برف پاک کنش انداخته میشه. آب رادیاتورشی از این انداخته میشه. روغن انجن موبلاین از این جای انداخته میشه. و شما که میبینید سر پمپ بریک هیچ کدام کوری نیسته، پالوی باتری هسته. پالوی باتری و فیلتر هوا از اینجا روغن انداخته میشه. این رو باز کرده و روغن از اینجا میندازیم. آبی که در بین رادیاتور انداخته میشه از گلف، آبش کسته رنگش گلابی هسته که باید از همین رنگ گلابی بندازین و دیگر رنگ در داخلش نمیندازین و یا میکس کردن اندازین. باز داخل هم کسی ما بر شما نشان میتیم که اگر دو تا رنگ یک جای کنین باز چه رقمی میشه. BMW کلن که هسته رنگ سبز درش انداخته میشه. و این BMW 2008 هسته. شما میبینید آبی برف پاک کن از یک هسته از این جای انداخته میشه. آب رادیاتور از این طرف انداخته میشه، انترفریز. و اینجا نظر میبینید چقدر فرق داره. روغن انجنی هزی موبلاین از این جای انداخته میشه. و این دکسل که شما میبینین، این دکسل که هستن بالا مونین، اینجا پمپ بریک هسته که روغن بریک را از این شما میندازین. دوستای عزیز، مدل 2008 2006 از این با بالا که هسته، این BMW که هسته کلنی استرینگش که هسته برقی هسته، هیدرولیک سیستم نیسته. و یال ما که هستیم آب گلابی، آب سبز را که هستیم یک جای میکنیم. شما ببینید که رنگش چه رقم میشه. کم داره از این رنگ گلابی بین جک میندازیم. و یالی کم داره رنگ سبز میندازیم.
دوستان عزیز، همونطور که شما میبینید رنگ گلابی بخی رنگ خود را از دست داده. وقتی که شما رو بین اینجان میندازید باز موتر که روشن میشه، این که اینجان که گرم میشه، این آب را که گرم میاره، این آب کسی میست که خاک بینش انداخته باشه اونو متقم میشه. هیچ وقت باید دو رنگ کسی یک جای نندازین، هر کدام هم دو رنگ خودش باید بندازین که سوراخ‌های رادیاتور کسی بسته نشونه، باز اینجان گرم میشه. اگر سوراخ‌های رادیاتور بسته شونه باز اینجان کسی گرم میشه، چون این آب که گرم میشه بازی بسیار غلیظ میشه. این دوتا رو که با هم بندازین، از اون خاطر باید همون یک رنگ باید بندازین و آب خالی هم نباید بندازین. و آب خالی کسته این سوراخ‌های اینجان کسی گرم که زنگ میزنه. دوستان عزیزی کسته آب برف پاکون هسته و یه هم کسته سوز هسته و آب رادیاتور هم سوز هسته. چی فرق در بینش هسته؟ یکی هسته چربی نداره و آب رادیاتور که هسته چربی داره، یعنی مقدر فرقش هسته.